چطور بچه درود بر شما. اگه اشتباه نکنم الوین بروکس وایت اینطور میگه که توضیح یک جوک مثل کالبد شکافی قورباغه است. قطعا بهتر متوجهش خواهید شد، ولی قورباغه در این فرایند میمیره. اگه بخوایم راجع به این صحبت کنیم که کمدی چیه، خیلی جهات مختلفی میشه زد، از فروید گرفته تا سقراط و افلاطون یه نظری داشتن هر کدوم. ولی به سادگی دفینیشن در اصل defiance of definition، اعتراض یا نافرمانی به نسبت معنی و نظمی که به بی‌نظمی میگیم خودمون و دوباره تعریفش میکنیم، یا معنی میگیم چون اینکه چی خنده داره برای هر کس یک جور تعریف شده. و در این defiance of definition، در این قابی که میشکنه و دوباره ساخته میشه، اون قابی که خودمون دوربر چیزها میذاریم، به شکل‌های مختلفی بازم میشه نگاه کرد و اون قابه در مدیوم‌های مختلف فرق میکنه، به خصوص ویدیو گیم که میخوام خب راجع به جلوتر صحبت کنم. ولی هنوز فعلا بخوایم توی اون تاریخچه بمونیم، اینو بگم فعلا تاریخچه و حقیقت ابجکتیولی این که شروع کمدی با سقراط و افلاطون بوده یا نه واسم فعلا اونقدر مهم نیست و احتمالاً هم نبوده. معمولا اینطور گفته میشه با این اشخاص شروع شده، به خاطر اینکه این دو عزیز اشخاصی بودن که حداقل نوشتن کمدی رو و اینطور شروع شده، یا حداقل اسناد مثلا اینطور میگن که آقا اولین جایی که کمدی چیز شده فلان. اما فعلا با اینکه این چیزا رو گفتم، با اینکه این زمینه سازی رو کردم، یه مقدار اونا رو یک سری جاها شاید نیاز باشه تو حرفام کنار بذارید و اصلا شاید نیاز نبود حتی بگم. نقش کمدی تو ویدیو گیم چطور میتونه باشه یا تفاوت به خودش بده؟ بالاخره گیم های کمدی که هم کم نداریم، اما باز من دوباره به خصوص نمیخوام راجع به کمدی یک سری گیم ها صحبت کنم. اشاره قطعا خواهم کرد، ولی چیز به خصوصی که گیم ها موجب بهش شدن، کمدی به خصوصی که گیم به وجود آورده و مخصوص به خودشه. تو گیم ها به دست آوردن اون کمدی و لذت بردن ازش بعضی موقع ها نیاز به تلاش بیشتری داره و اصلا خیلی میتونه متفاوت باشه. مثلا اینطوریه که اوکی شما برای اینکه این کمدی رو توی این گیم به دست بیارید باید این پازل رو حل کنید که در طول حل این پازل به یک سری خطاها بخورید، یا خود گیم از اون پروسه که شما دارید استفاده کنه تا اون کمدی خودش رو عملی کنه. شما عملاً که از نظر فیزیکی نیاز دارید تلاش کنید تا اون بازی روند رو به جلوش رو داشته باشه و حالا اونقدر با بازی از نظر روانی درگیر بشید که اون کمدی خودش رو بتونه نشون بده. یه نمونه بارز این قضیه مثلا میتونه فیزیک باشه. فیزیک توی گیم ها چطور کار میکنه و شما باهاش چطور ارتباط برقرار میکنید. و مثلا اینطوری که اوکی GTA همچین فیزیکی داره، نتیجهش این میشه که میرم تو صورت مردم دیگه و اینجوری که هیت میشن اونور دنیا، شوت میشن اونور دنیا، لذت میبرن. یا AI که هممون میدونیم AI خیلی جاها میتونه بورینگ باشه، ولی بعضی جاها لحظات کمیک خودش رو هم میسازه به خاطر احمق بودنش خود AI یا واکنش هایی که داره. This doesn't make any sense. It says he's right behind me. من خودم مثلا از این بخش فیزیک و AI و ترکیب این دوتا توی سولز ها و کارهایی که میشه باشون کرد لذت میبرم. یا ممکنه خیلی به امتر باشه مثل پستال که با مکانیک هاش و اسباب بازی هایی که بهتون میده میخواد که لذت ببرید. یک سری اسباب بازی جلوتون میذاره میگه طنز خودت رو بساز. پس تا الان یک تصویر کلی داریم کمدی چیه، تاریخش رو میدونیم، اما به خصوص میخوام راجع به اون شکل اجرای کمدی صحبت کنم که اصلا ما تو مدیوم های مختلف خب کمدی رو کلا به شکل متفاوتی مصرف میکنیم. اما چیزی که من به خصوص عاشقشم توی ویدیو گیم ها و اون شکل کمدیشون واسم فوق‌العاده است، بعضا به خاطر محدودیت سخت افزاری و توجهیه که به بازی شده و عملا غیر عمده. پس بازی‌ها هستن که به عمدتر شما رو هول بدن به اون سناریو مثل پستال، ولی این کمدی که در نهایت نباید فراموش بشه همین کمدی غیر عمد و آن اینتنشنال کمدیه که خیلی موقع‌ها با همین خطاهای توی کدنویسی و باگ‌هایی که یه گیم داره بهشون برمی‌خوریم. حتی در زندگی واقعی هم کمدی غیر عمد به نظر من یک سری جا بهترین شکل از کمدی. خطاهای انسانی کلا چیز واجبیه حتی و وجودش خیلی مهمه و اون شکل کمدی خودش رو هم داره. در همین راستا میتونید کمدی آف ارورز ویلیام شکسپیر رو بخونید که خیلی کتاب جذابیه و خودم راجعش ویدیو درست کردم اگه دوست داشتید ببینید. اصلا چیزیه که به شکل‌های متفاوتی میتونه اچیو بشه. مثلا اینطور باشه که گیم هدف این رو داره که به شدت رئالیسم باشه،
اما چون نمیتونه همه چی رو با اون شدت رالیز در بیاره، برعکس همه چی خراب میشه و طنزی احمقانه رو درست میکنه. حالا میشه درگیر این مثالهای جزئی نشیم چون باز خیلی جهاد میشه رفت و نمیخوام راجع به مثالها صحبت کنم و درگیر مثالها به خصوص بشیم. کلا مثال زدن یک سری جاها سمت اشتباهی میبره صحبت‌ها به نظرم همیشه. ولی خب از اون طرف یه هم خیلی راحت‌تر کمک میکنه. یکی از مثالهای نزدیکی که دارم لیتل کمپانیه که به نظرم بیشتر از یه گیم ترسناک یه گیم هیومریستیکه که همین آن اینتنشنال کمدی رو هم تو خودش جا میده و یک سری جاها با باگ خوردن و رد شدن انمی ها از در و دیوار و اون اسپیس شیپی که دارید و در اصل درست کار نکردن کالیژن اون گیم تازه اون ترس رو میسازه. یعنی اگه درست کار میکرد اون ترس رو نمیساخت، به خاطر اینکه شما توی اسپیس شیپ میتونید اینجوری نیست که صورت اون ماستر قرار یهو از این دیوار رد بشه، یهو رد میشه و سکته میزنه اینجوری که وات فاک، مثلا انتظار هم چیزی نداشتم میدی اف ارورز. ولی حتی اون بخشش هم نه. راجع به یک نبوغی که این گیم داره میخوام صحبت کنم که چطور میتونه کمدی غیر عمد رو از عمدتر بسازه. اصلا چطور همچین چیزی میک سنسه، چون کمدی غیر عمد به قول گفتن یک ماجیکی داره، یک فلیوری داره که نمیتونی خب تکرارش کنی. اصلا توی گیمی ساختی، بر فرض اسکایریم، بر فرض اوبلیوین، یک سری طنزهای غیر عمدی توی این بازی هست که تو وقتی از عمد دقیق همون رو تکرار میکنی حال به هم زنه. پس چطور میتونی کمدی غیر عمد تو بازی خودت جا بدی؟ لیتل کمپانی حالا بازی دیگه هم هست تنها، من میخوام با لیتل کمپانی مثال بزنم و اصلا بحثم این نیستش که این اولینه و میاد با کمک پرامیکسیتی وایس چت این کار رو میکنه که بدون اسکریپت مشخصی یهو ممکنه جامپ اسکیر بسازه یا لحظات خنده‌داری که اسکریپت نیستن، غیر عمده، به نسبت اینکه شما در چه جمعی از دوست‌ها قرار دارید، هر کسی چه هیومری داره، چه اخلاقی داره و یک سری لحظات اسکریپت شده یک گیم به کمک اون پرامیکسیتی وایس چت میاد ترس‌هایی رو میسازه، لحظاتی رو میسازه، کمدی رو میسازه که نه تنها غیر عمده بلکه ممکنه تکرار نشه و این خیلی جذاب. اگه بگیم لیتل کمپانی بازی هارر کمدیه، با فیکس شدنش که اصلا به نظرم کلا هم هارر هم کمدیش رو از دست میده، هرچند که هنوز پرامیکسیتی وایس چت سر جاشه و هنوز هم به بخش هارر هم کمدی کمک میکنه، ولی به نظرم یه سری جاها تکراری میشه به نسبت اینکه حالا با اون جمعه چقدر زیاد بازی کنید، چقدر یه سری تکراری بشه که خسته کننده بشه. ولی خب اینو میخوام بگم که همونقدر که مهم دیولپر همیشه تصمیم بگیره چقدر به مخاطب چیزی رو نشون بده یا نده تا تجربه به خصوصی رو بسازه، همونقدر هم مهمه که یه خطا تو گیمش باشه و یهو واکنش درست دیولپر به اون خطا هم ممکنه یک پروژه دیگه، یک تجربه خاصی رو از همون اثر مثلا با یک سری اضافه کردن قابلیت‌ها بتونه به دست بیاره که ما هم ازش لذت ببریم، به خصوص اگه سختگیری نکنه. سختگیری که در این چند سال اخیر خیلی هم زیاد شده و اینطوریه که رئالیسم بیشتر، خطای کمتر و البته خب خطاهای تومخی هم هستن، همیشه خنده‌دار نیست، همیشه اون ارور، اون باگ ها لذت بخش نیستن. ولی مثلا میگم ما کامیونیتی ها رو داریم که مود میسازن از هالف لایف 2 که همه چی به مینیمالیست ترین و بدترین حالت خودش اجرا بشه و تجربه این هالف لایف یک چیز دیگه است، یک چیز فوق العاده ای که اصلا این چه مزخرفیه، خیلی چیز خاصیه، ولی بازم چون اونم یه بخشی از عمدی بودن رو تو خودش داره صرفا یک بار جذابه. اصلا حتی خیلی چیز سختیه راجبش صحبت کرد، اینکه من انگشت اشارم رو بگیرم به فلان چیز اشاره کنم که بگم دقیقاً منظورم همچین چیزیه، چه برسه که اون گیمی بتونه همچین چیزی به دست بیاره، چیز غیر عمدی که یهو حتی تو یک لول ناخودآگاه یک تجربه لذت بخش رو بازی میسازه که آره تو دارک سولز 2 خیلی تام و جری فانه اون فیزیکش، توی جی تی ای نمیدونم چرا ولی میخوام آدما رو له کنم و ایتس کمدی.
لابلای این حرفام در نهایت میتونم بگم که روش‌های زیادی هست برای جلو بردن یک کمدی توی ویدیو گیم و روش‌های زیادی هم هست برای خراب کردنش، حالا چه به عمد چه ناخواسته، اما در نهایت همین ناخواسته ها بعضن لحظات کمدی و خاصی رو میسازن که هیچ وقت فراموش نمیشه و حتی خیلی خاص‌تر و تکرار نشدنی تر نسبت به مدیوم‌های دیگه مثل سینما که مثلا اونجا هم فیلم‌هایی رو داریم که فان بد خطاب میشن، انقدر بده که یک تجربه کمدی عجیب و غریب رو میسازن و تکرار نشدنیه. اون فیلم هایی که به عمد اونطوری ساخته شدن خیلی حال به هم زنن، ولی هنوز اون کمدی غیر عمد توی سینما شکل طنزش خیلی متفاوته با گیم. و آره راجع به این شکل طنز می‌خواستم صحبت کنم، حالا تو مدیوم های مختلف نه اونقدر، به خصوص تو گیم، به خصوص آن اینتنشنال کمدی و اینجا بودم که این مقدار سخته، مخصوصا که متن این ویدیو رو هم اول واسه یک رسانه‌ای نوشته بودم. حالا اصلا اون ویدیو پخش بشه یا نه نمیدونم، ولی چون ویدیویی که می‌خواستم چنل خودم بذارم متنش واسه خودم جذابه، اینطوری بودم که اوکی یه مقدار دوچار تغییرش می‌کنم، دوباره رکوردش می‌کنم. و اصلا دیدم که متن رو نمیدونم چه غلطیش کردم، یه مقدار عجیب و غریب شد، ولی در هر صورت هدفم این نبود که سراغ تاریخچه کمدی برم، تعریف کمدی یا مثالهای متفاوتی از شکل کمدی در سینما یا همین ویدیو گیمی که خب کلا موضوع ویدیوه. به خصوص می‌خواستم در رابطه با آن اینتنشنال کمدی صحبت کنم و جذابیت آن اینتنشنال کمدی برای من توی ویدیو گیم، یه سری کلیپ‌های مختلف براتون بذارم و از یک سری گیم ها و نبوغشون و اینکه چطور در تلاشن خیلی هوشمندانه اون اینتنشنال کمدی رو عمدن توی گیم خودشون جا بدن صحبت کنم که مثلا لتال کمپانی بود، مخصوصا که گیم جذابی هم بود که می‌خواستم بیشتر راجعش صحبت کنم. حالا به این بهونه الان دارم راجعش صحبت می‌کنم و به نظرم این هدفش رو هم به شکل خوبی تونست به دست بیاره که موجب موفقیت گیم شد. ولی آره شما چه شکل طنزی رو دوست دارید توی ویدیو گیم؟ این آن اینتنشنال کمدی چه لحظات خاص و به خصوصی رو برای شما وجود آوردن که تکرارش ممکنه واسه هیچ کس دیگه ای تو دنیا نبود؟ میدونید اصلا یه باگی که فقط شما یهو بهش خوردید. ممکنه واقعا هم چیز ممکنه یه لحظه‌ای بوده که شما یه کاری کردید گیم گلیچ خورده یا یهو گیم یه لحظه خاصی کرش کرده و یه طنز بامزه و احمقانه درست کرده که همیشه به یادتون مونده، یا چه بدونم فلان فیلم رو دیدید که حالا بحثمون فیلم نیست و میگم شکل طنز غیر عمد، حالا اگه به خصوص بگیم توی اونجا اونقدر دوست ندارم، ولی فلان فیلم بوده که انقدر بد بوده که می‌خواستن فلان هدف رو به دست بیارن ولی انقدر کارگردان تو کارش بد بوده که برعکس یه هدف دیگه به دست آورده، شما رو یاد یه چیزی انداخته. چیزای این شکلی کلا با محتوا درگیر باشید، حالا چه میخواد توی همین کامنت یوتیوب باشه، چه دیسکورد باشه، چه تلگرام، لذت میبرم از این قضیه و راجع به این چیزا صحبت کردن. خیلی کلی روی این قضیه دست گذاشتم و خودم هم حس میکنم این قضیه رو به نسبت یک سری ویدیوهای دیگم و اینکه میدونم چقدر یک سری چیزا رو بیشتر باز میکنم، چه مثاله باشه چه اون ایده های اولیه و اینکه مثلا ایده های اولیه چیه دیگه، اون کانسپت، اون الگوهای اولیه که دارم طرح میکنم، چی دارم میگم نمیدونم. ولی آره راجع به این چیزا اگه دوست داشتید کامنت بذارید، پیشنهادی چیزی بود بگید، شاید بازم ویدیو درست کردم در رابطه با این کمدی به شکل متفاوتی یا شکل کمدی های دیگه‌ای توی ویدیو گیم به غیر از این اینتشنال کمدی. در رابطه با همینم میتونستم مثال های خیلی بیشتری بزنم، نمیخواستم چون درگیر مثال شدن دیگه تمومی نداره دیگه، یه چند تا میذارم بقیه‌اش هم با شما. همین چیز دیگه نمیمونه دیگه، بیشتر از این کش نمیدم. دمتون گرم و شب و روزگار خوش. Say, fellas, did somebody mention the door to darkness?